سلام و درود مجدد به شما دوستان عزیزم. امیدوارم از ویدیوهای قبلی نهایت استفاده رو برده باشید. در این ویدیو می‌خوایم با هم دیگه راجع به صندوق‌های سرمایه‌گذاری صحبت کنیم. بچه‌ها، رفقا، صندوق‌های سرمایه‌گذاری به وجود آمدند برای اینکه امر سرمایه‌گذاری رو برای سرمایه‌گذارها تسهیل کنن. این تسهیلگری هم چند تا بعد داره. مثلا ریسک نقشه‌بندی رو برای سرمایه‌گذارها کاهش بدن. نقشه‌بنده تر باشه دارایی و سرمایه‌گذاری سرمایه‌گذارها. یا به طور مثال دانش، اگر کسی میخواد سرمایه‌گذاری کنه ولی دانششو نداره، به راحتی بتونه سرمایه‌گذاری کنه و سرمایه‌گذاری درست هم انجام بده. یا مثلا صندوق‌های سرمایه‌گذاری طلا رو داریم که شما اگر میترسید از اینکه طلای فیزیکی رو نگه دارید تو خونه، میتونید واحد صندوق‌های سرمایه‌گذاری در طلا رو بخرید که عملاً ریسک دزدیده شدن طلا وجود نداشته باشه. پس در کل صندوق‌های سرمایه‌گذاری اومدن که تسهیل کنن امر سرمایه‌گذاری. اما اگه من بخوام به عده خاصی پیشنهاد بدم و بگم صندوق‌های سرمایه‌گذاری برای شما از همه بیشتر کاربرد داره، اون عده کسانی هستن که میخواهند سرمایه‌گذاری کنن ولی دانش کافی ندارن. یعنی نمیدونن دقیقاً در چه زمانی باید بخرن، چه زمانی باید بفروشن و به چه شکلی باید این کار رو انجام بدن. این افراد بهترین گزینه براشون صندوق‌های سرمایه‌گذاری است. خب البته به طب منطقیه که سودی که یک شخص متخصص خودش میتونه بگیره خیلی خیلی بیشتر از صندوق است. صندوق ها به خاطر اینکه میان ریسک شما رو کاهش میدن و تسهیل میکنن سرمایه گذاری شما رو، عملاً بازدهی به نسبت پایینتری میدن به نسبت زمانی که شما یک مشاور خصوصی دارید یا دقیقاً خودتون دارید سرمایه گذاری رو انجام میدید. با هم بریم انواع صندوق ها رو بشناسیم و ببینیم مثلا به چه صورتی هستن. خب این اسلاید اولی که با هم صحبت کردیم، صندوق های سرمایه گذاری چیست، با هم راجع بهش صحبت کردیم و گفتیم چرا به وجود اومدن و به چه صورتی هستن. سایت fipiran.com رو اگه برید داخلش میتونید صندوق های سرمایه گذاری مختلف رو ببینید، مشخصاتشون، وبسایتشون، شماره تماسشون و هر چیزی که نیازه، هر اطلاعاتی که نیازه. اما صندوق های سرمایه گذاری بچا چند نوع داریم. صندوق سرمایه گذاری بخشی داریم. صندوق های سرمایه گذاری بخشی روی یک صنعت خاص فقط حق دارن برن و سرمایه گذاری کنن، مثلا روی پتروشیمی، مثلا روی دارویی ها، مثلا روی خودرویی ها. بیش از 70% از سبدشون رو، سرمایه‌شون رو باید ببرن فقط در یک صنعت سرمایه گذاری کنن. صندوق طلا رو داریم، سرمایه گذاری طلا که حالا جلوتر راجع بهش صحبت می‌کنیم. صندوق سرمایه گذاری مختلط رو داریم که ادغامی از سهام و اوراق درآمد ثابته. صندوق‌های درآمد ثابت رو داریم که برای کسایی مناسبه که یا برای بازارهای مناسبه که همه بازارات رکودن، بورس، طلا، دلار. مثلا همین سال 1402 تقریبا چنین فضایی بود. خب صندوق‌های درآمد ثابت میان بدون ریسک به شما سود نسبتا مناسب رو میدن و در مواقعی خیلی کاربردی ان که همه بازارها در رکود هستن و عملاً حتی قیمت‌ها دارن کاهش پیدا میکنن. صندوق سهامی رو داریم که بیشتر در صندوق‌های سرمایه‌گذاری هستن که بیشتر در سهام سرمایه‌گذاری میکنن و صندوق‌های مسکن رو داریم که میرن روی، یعنی مسکنی رو میخرن، اون رو اجاره میدن یا به طرق مختلف از اون مسکن سرمایه جذب میکنن و یعنی بهتر بگیم درآمد کسب میکنن. میتونن برن رو شرکت‌های ساخت و ساز یا شرکت‌های ساختمونی هم سرمایه گذاری انجام بدن. خب بر اساس اگه بخوایم روش معامله این صندوق ها رو بخوایم دسته‌بندی کنیم، دو تا روش معامله داریم. ETF ها هستن که شما هر روز میتونید در بازار بورس مثل سهم ها خرید و فروششون کنید و عرضه و تقاضا قیمتشون رو میتونه بالا ببره و بیاره پایین. و دومی مبتنی بر صدور و ابطال هستن، صندوق هایی که واحد دارن و شما میرید میخرید واحدشون رو و موقعی که میخواید بفروشید میرید با همون صندوق میگید من میخوام ان واحدمو ابطال کنم، ابطال میکنید و میزان سرمایه‌ای که دارید و اون واحدها رشد کردن پول رو دریافت میکنید. اما اولین صندوق سرمایه‌گذاری که داریم صندوق سرمایه‌گذاری در سهام که حداقل 70% از سرمایه‌اش رو باید سهام بخره و در سهام سرمایه‌گذاری بکنه. باقی سرمایه‌اش رو میتونه درآمد ثابت، اوراق و هر چیزی که حالا هر چیزی که میگم منظورم همون اوراق درآمد ثابت و بقیه موضوعات رو میتونه خریداری کنه. خب قطعاً موقعی که بازار بورس خیلی خیلی خوب سعودیه و خوب داره سود میده و ما دانش و تخصص کافی نداریم، میتونیم صندوق سرمایه‌گذاری در سهام رو بخریم. خیلی گزینه خوبی میتونه باشه. بازم البته تاکید میکنم از زمانی که شما اگه مستقیم سرمایه‌گذاری کنید و دانشجو باشید خیلی بیشتر درآمد خواهید داشت و بازدهی بیشتری خواهید گرفت. اما به هر حال ابزاری که باید خدمتتون معرفی بشه و
به نظرم میاد اگر دانش ندارید در سال بعد حتما صندوق سرمایه‌گذاری سهام رو داشته باشید. چند تا از صندوق‌های سرمایه‌گذاری اگر بخوایم بگیم جهش، شتاب موج، اهرم، توان و دارایکم هستن که البته صندوق‌های سرمایه‌گذاری توان و اهرم صندوق‌های سرمایه‌گذاری اهرمی هستن. یعنی چی؟ یعنی اگه بازار مثلا 10% رشد کنه بازار بورس، اینها 15% بازدهی خواهند داشت و اگر مثلا بازار 10% نزول کنه، اینها 15% ریزش خواهند داشت. البته این درصد دقیقاً 50% نیستش، کم و زیاد میشه، ولی در کل بیشتر از بازار بورس رشد میکنن و بیشتر از بازار بورس ریزش میکنن. خب بریم صندوق‌های درآمد ثابت رو داشته باشیم. صندوق‌های درآمد ثابت بازم میگم حداقل باید 75% از سرمایه‌شون رو بدن اوراق درآمد ثابت بخرن و ارزم به حضور شما که برای زمان‌های مناسبن که عملاً بازارها در رکودن. بازار بورس منفی، طلا و دلار ثابت یا رو به نزولن و همه بازارها رکودن. مثلا بازار خودرو نزولیه، همه چی نزولیه و شما میدونید که خب خبری نیستش طی 6 ماه آینده یا یک سال آینده احتمالاً بازارات رکود باشن و عملاً قیمت آنچنان که باید جابجا نشه. پس من میرم چیکار میکنم؟ میرم صندوق درآمد ثابت میخرم که حداقل سودی رو من ببرم، اونم به صورت تضمین شده یه جورایی. خب مهمترین صندوق‌های سرمایه‌گذاری درآمد ثابت، ثابت حامی، ثابت کاردان، لوتوس پارسیان و گنجینه زرین شهر هستن بر اساس خالص داراییشون که میتونید از اینا انتخاب کنید و خریدهایی رو انجام بدید. و بچه‌ها البته اینو بهتون خدمتتون بگم که اگر علاقه‌مندید حتی روی صندوق‌ها سرمایه‌گذاری بکنید، حتما تو جلسات اینوست 360 شرکت کنید. چرا که اینکه کدوم صندوق رو برای چه وضعیتی انتخاب کنید و چند درصد از سرمایه رو بهش اختصاص بدید هم خودش کار خیلی تخصصی هستش و توی جلسه اینوست 360 میتونید از کارشناس‌های ما بپرسید و این کار رو انجام بدید، چون این کارم کار تخصصی. همینجوری صندوق بخرید بذارید کنار لزوما سود خیلی خوبی نمیبرید. خب قسمت بعدی صندوق‌های سرمایه‌گذاری مختلط هستن. در این نوع صندوق‌های سرمایه‌گذاری حداقل 40% و حداکثر 60% سهام یا اوراق درآمد ثابت میتونن بخرن. یعنی چی؟ یعنی که 100 میلیون تومان توی این صندوق‌ها هستش، ماکسیمم 60 میلیونش رو باید بدن مثلا سهام بخرن، 40% رو بدن اوراق درآمد ثابت بخرن، یا ماکسیمم 60% رو بدن، 60 میلیونش رو بدن اوراق درآمد ثابت بخرن و حداقل 40% رو سهام بخرن. یعنی 60 به 40 نسبتا باید حفظ بشود. حالا مهمتریناشون هم بچه‌ها صندوق سرمایه‌گذاری کاریزما است که اصل سرمایه‌تون رو تضمین میکنه و صندوق سرمایه‌گذاری مفید که باز هم اصل سرمایه‌تون رو تضمین میکنه. زیتون نماد پایا هست و گوهر نفیس تمدن هستش که میتونید برید و اونها رو سرچ کنید و ببینید. صندوق سرمایه‌گذاری طلا رو داریم که در این صندوق‌های سرمایه‌گذاری حداقل 70% بعد ارزم به حضور شما که طلا رو بخرن و در صندوقشون داشته باشن. برای بچه‌ها کسایی مناسبه صندوق سرمایه‌گذاری طلا که میترسن طلا بخرن تو خونه بذارن که دزدی بیاد امنیتشون به خطر بیفته و میتونن این صندوق‌ها رو بخرن. مزایاش همین است: کاهش ریسک دارن، سرمایه‌گذاری با مبالغ کم هم امکان پذیره، مدیریت حرفه‌ای میشه روی صندوقتون و طلا رو جایی درست میخرن، جای درست هم میفروشن و نقشه‌بندیگیش هم مناسبه که البته نقشه‌بندیگی زیاد تفاوتی با بیرون نداره. خب مهمترین صندوق‌های طلا از نظر ارزش خالص دارایی سکه طلای یک کیان آگاه، سکه طلای کهرباست، طلای عیار مفید، پشتیبانی طلای لوتوس هستش. اما صندوق بعدی صندوق املاک و مستقلات هستش که به دو صورت این صندوق‌ها سرمایه‌گذاری میکنن. همونطور که ابتدای این جلسه هم گفتم، صورت اول این هستش که سرمایه گذاری میکنن روی شرکت های ساختمانی و سهام اونها رو میخرن و بر اساس ارزش افزوده‌ای که اون شرکت ها به وجود میارن کسب درآمد میکنن. و روش دومشون که بیشتر این کار رو انجام میدن اینه که میرن یه ملکی میخرن، حالا با توجه به ارزش افزوده‌ای که اونجا راه میندازن مثلا اجاره میدن، یک جریان درآمدی برای خودشون میسازن و علاوه بر این که تورم باعث بالا رفتن قیمت ملک میشه، اون درآمدی هم که کسب میکنن با اجاره و بقیه موضوعات هم باعث میشه که یک سرمایه گذاری به اصطلاح مولد رو داشته باشن و این میشه سودسازی که داره و روی واحدهاش هم میاد و شما میتونید هر موقع خواستید واحداتون رو بخرید، هر موقع هم خواستید بفروشید، سود رو ابطال کنید. دو تا صندوق سرمایه‌گذاری مسکن در بورس داریم، ارزش مسکن و دانی که میتونید از اونها استفاده بکنید. اما صندوق‌های سرمایه‌گذاری بخشی به چه صورت هست؟ همونطور که ابتدای ویدیو گفتم، صندوق‌های سرمایه‌گذاری بخشی باید حداقل 70% از سرمایه‌شون رو بدن از یک صنعت سرمایه‌گذاری بکنن. مثلا فقط برن صنعت پتروشیمی، دارویی، خودرویی، فلزات اساسی، غذایی، اینها سرمایه گذاری کنن و ماکسیموم 10% از سرمایه‌شون هم میتونن سهم‌های دیگه‌ای از صنایع دیگه هم خرید
بکنن. اما بریم چند تا مثال داشته باشیم. در صنعت خودرو صندوق سرمایه‌گذاری بخشی اتوآگاه هست، بهین‌رو هست و بخشی خودران هستش. در قسمت پتروشیمی در صنعت پتروشیمی پتروآگاه رو داریم و در صنعت فولاد متال رو داریم. خب این هم آخرین نوع صندوق سرمایه‌گذاری بودش که خدمتتون معرفی شد. اگه بخوایم یک جمع‌بندی داشته باشیم در انتهای این قسمت، جمع‌بندی من این خواهد بود: اگر بتونید از مشاورین و متخصصین آگاه و با دانش مشاوره بگیرید، میتونه بازدهی بیشتری رو برای شما نسبت به صندوق‌ها بسازه. این از این نکته. نکته دوم، احتمالاً در سال آینده صندوق سرمایه‌گذاری در سهام خیلی جذابتر باشه به نسبت صندوق سرمایه‌گذاری درآمد ثابت یا حتی طلا. هر چند این که میگیم جذابتر باشه یعنی درصدی که صندوق سرمایه‌گذاری سهامی می‌خرید بیشتر از سایر صندوق‌ها باشه و حالا باید با توجه به ریسک پروفایلی که دارید و این در میاد و تجزیه تحلیل میشه شما تصمیم بگیرید که کدوم صندوق رو باید خریداری بکنید. و در آخر اگر هیچ دانشی از بازار مالی ندارید، هیچ دانشی از سرمایه گذاری ندارید، لطفاً از صندوق ها استفاده بکنید حتما، چون به شدت ابزار جذابی هستن برای کسی که دانش سرمایه گذاری ندارن و شما رو از آسیب های عجیب و غریب بازارهای مالی حفظ میکنن و در یک شرایط امنی یک بازدهی نسبتاً مناسب رو به شما خواهند داد. دوستتون دارم از صمیم قلبم. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.